دوستان عزیز سلام، من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب ششمین قسمت از برنامه فصل کانادایی میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. قبل از پرداختن به اصل مطلب قسمت ششم مثل همیشه میخوام از تمام دوستانی که با لطف و محبتشون به من انرژی میدن خیلی تشکر کنم. موضوع قسمت ششم جودیشال ریویو. با توجه به سوالات خیلی زیادی که ما در این مدت گرفتیم از دوستان زیر سایه این افزایش نرخ ریفیوزال ها از کشور ایران، برای همه سواله که ما اگر یه جواب منفی از افسر مهاجرتی بگیریم چطوری میتونیم تقاضای تجدید نظر از دادگاه فدرال بکنیم. به خاطر همین من این قسمت رو میپردازم به جودیشال ریویو که معنی لفظیش میشه بررسی قضایی، ولی در اصل ریشه‌اش از قانون اساسی ما تو کانادا میگیره و یک اصل خیلی مهم در صیانت از حاکمیت قانونه. برای اینکه بهتر جودیشال ریویو و جایگاه جودیشال ریویو رو به شما نشون بدم یه چند قدمی میرم عقب، زوم اوت میکنم و کلیت ساختار سیاسی کانادا رو خوبه که براتون خیلی کوتاه ریویو بکنم. این شاید پیچیده به نظر بیاد ولی من سعی میکنم که در حد ممکن سادهش بکنم. اینجوری شروع میشه که ما کانادایی ها هر از چنگایی میریم پای صندوق‌های رای، یه سری نماینده رو میفرستیم در هاوس آف کامنز که این هاوس آف کامنز با سنا تشکیل پارلمان فدرال کانادا رو میده. نمایندگان ما در هاوس آف کامنز پرایم مینیستر یا نخست وزیر که امروز جاستین ترودو رو انتخاب میکنن. جناب آقای ترودو بعد پیشنهاد میکنه به ملکه نمایندگان سنا رو اپوینت میکنه. ترکیب اینها شد پارلمان میتونه قانون گذاری بکنه، حتی میتونه در یک مواردی قانون اساسی ما رو عوض بکنه که ما در کانادا یک سلطنت مشروطه هستیم یا کانستیتوشنال مونارکی، به خاطر اینکه ما کانستیتوشن رو اینجا داریم و سلطنت رو اینجا ما قوه مجریه رو داریم. قوه مجریه یا اگزیکیتیو برانچ که پرایم مینیستری هست که ماها کانادایی‌ها از طریق هاوس آف کامنز انتخابش کردیم. پرایم مینیستر بعد وزرا رو انتخاب میکنه که مجموع وزرا میشه کابینه و زیر کابینه ما ادارات دولتی رو داریم که یکی از این ادارات دولتی IRCC یا همون اداره مهاجرت کاناداست. یه قوه بسیار مهم دیگه ما قوه قضاییه یا جودیشال برانچه که وظیفه اصلیش صیانت از حاکمیت قانونه، یعنی مواظبه که اگزیکیوتیو و لجیسلیتیو در چارچوب‌های قانون حرکت بکنن. که زیر جودیشال برانچ ما سوپریم کورت آف کانادا رو داریم که عالی ترین دادگاه کاناداست. زیر اون دادگاه‌های پروونشنال یا استانی رو داریم و دادگاه‌های فدرال. هاوس آف کامنز همونجوری که به شما گفتم زیر لجیسلیتیو برانچ قدرت قانونگذاری داره. یکی از قانون‌های قوه مقننه ما قانون ایرپا یا Immigration Refugee Protection Act هست که تمام قوانین مهاجرتی ما در این قانون پیدا میشه که این قانون اجازه میده که تصمیمات اداره مهاجرت به اون در زیر سایه جودیشال ریویو به فدرال کورت بره و فدرال کورت بتونه بررسی بکنه تصمیم هایی رو که یه اداره دولتی گرفته. منطقش چیه؟ ما خب دولت یه ماشین خیلی بزرگه، باید سریع کار کنه، باید بتونه تون تصمیم بگیره، ولی معنیش این نیست که هر کاری دلش میخواد بکنه. به خاطر همین این کانسپت جودیشال ریویو یه چکیه که اجازه میده به قوه قضاییه که حواسش باشه که آیا قوه مجریه با وجود این که ما باید بهش سرعت بدیم، باید ازش انتظار داشته باشیم که بتونه زود و چابک تصمیم بگیره، ولی در عین حال میخوایم مواظب باشیم که این تصمیمات در سایه قانون گرفته میشه و به خاطر همینه که این کانسپت جودیشال ریویو رو ما داریم. حالا در کیس قانون مهاجرت جودیشال ریویو در خود قانون هست که اینجا در سکشن 72.1 من براتون خود قانون رو گذاشتم، مخصوصا برای دوستانی که حقوق میخونن یا حقوق دانن شاید خیلی جالب باشه. ولی حتی این نکته که میخوام اشاره بکنم که حتی اگر جودیشال ریویو در یک قانونی نباشه، چون ریشش از قانون اساسی ما میتونیم تصمیمات دولتی و تصمیمات اداره دولت رو بخوایم از دادگاه‌ها که چک بکنن و مطمئن بشن که این منطبق بر قانون، که قانون هم میشه خواست ما کانادایی ها گرفته شده یا نه. سکشن 72.1 رو من اینجا گذاشتم، یه جاهایشو قرمز کردم که به ما اجازه میده، یعنی قانون مهاجرت به ما اجازه میده که جودیشال ریویو در دادگاه فدرال اتفاق بیفته به شرط اینکه دادگاه اجازه بده. یعنی این حق اتوماتیک نیست. اگه ما میخوایم یه کیسی رو ببریم به دادگاه فدرال، اول باید ازش اجازه بخوایم که در اون اجازه بیسیکلی داریم میگیم دادگاه فدرال ما میخوایم وقت تو رو بگیریم،
این کیسی که داریم میاریم پیشت ارزش وقت شما رو داره. اگر به این نتیجه برسه که ارزش وقتش رو داره، لیو میده یا به عبارتی اجازه میده که این کیس بره در دادگاه و شنیده بشه. چیز دیگه که خیلی مهمه اینه که اگر اون ریفیوزال یا اون تصمیم در کانادا گرفته شده باشه، شما 15 روز وقت داری که درخواست جودیشال ریویو رو به دادگاه فدرال بدی و اگر اون تصمیم خارج از کانادا گرفته شده باشه، شما 60 روز فرصت داری که تقاضات رو به دادگاه فدرال بدی. و نکته مهم دیگه اینه که دیگه شما تجدید نظر دیگری از دادگاه فدرال نداری. دادگاه فدرال آخرین جاییه که تصمیم میگیره و به عبارت حقوقی تصمیمش فاینال هست. این میشه ساختار جودیشال ریویو زیر سایه قانون اداره مهاجرت. حالا فرض کنید که ما اجازه رو از دادگاه فدرال گرفتیم و رفتیم به دادگاه فدرال. اتفاقی که اونجا میفته، اولین کاری که قاضی دادگاه فدرال میکنه در هر پرونده جودیشال ریویو اینه که استاندارد اف ریویو یا اون لنزی که میخواد باهاش تصمیم اداره دولتی رو بازبینی کنه رو انتخاب کنه. ما 2 لنز داریم در نظام قانون اداری کانادا. یکی لنز ریزنبلنس هست، یکی لنز کارکتنس. ریزنبلنس یعنی اون تصمیم اداره دولتی منطقیه. زیر استاندارد ریزنبلنس ما خیلی دیفرنس خیلی زیادی قاضی به اداره دولتی میده. دیفرنس یعنی چی؟ یعنی تمکین میکنه، احترام میذاره. چرا احترام میذاره؟ چون میگه تو دولتی، تو تخصص داری، تو افسر اداره مهاجرت هستی، تو میدونی چجوری اویدنس رو بررسی کنی. من به عنوان قاضی نمیام خودم رو بذارم جای تو. من نگاه میکنم که ببینم آیا تصمیم تو ترانسپرنت، اینتلیجیبل و جاستیفاید هست، یعنی شفاف، منطقی، توجیه پذیره یا نه. و اینم مرسی از نیما که اینقدر قشنگ این اسلاید رو درست کرده. ریزنبلنس یک رنجی داره، به خاطر اینه که احساس میکنم از بک‌گراند چند رنگی استفاده کرده. پس در ریزنبلنس ما تصمیم جواب درست و واضح نیست، مثل کارکتنس نیست که یا درست یا غلط. در ریزنبلنس میگه بر اساس این ریزنینگی که آفیسر داشته، این زنجیره تصمیم گیری که داشته، تصمیمی که گرفته به نظر من قاضی منطقیه. پس در نتیجه ما اینجا یک رنج داریم که اون رنج هم از همین تمکینی میاد که قاضی به افسر اداره مهاجرت میده یا یه تصمیم گیر دولتی دیگه. کارکتنس در اون بر داستان یک استاندارد بسیار سختگیرانه تریه. دیفرنس ما درش نداریم، تمکین نمی کنیم. قاضی میگه با این لنز من خودمو میذارم جای شما. پس در نتیجه جواب یا درسته یا غلطه، دیگه رنج نیست. به خاطر همینه که احتمالاً از سیاه و سفید استفاده کرده. پس یا درست یا غلط. اینکه چی اینکه چه موضوعی با استاندارد ریزنبل بررسی میشه و چه موضوعی با استاندارد کارکتنس، این خودش دنیاییه. ولی در پرونده های مهاجرتی معمولا اگه مثلا افسر مهاجرتی فکر کنه که مدرک زبان شما تقلبیه و به شما نگه و به شما این فرصت رو نده که توضیح بدین که نه مدرک من تقلبی نیست، اون میشه procedural fairness. و چون عدالت وسط، استانداردی که قاضی استفاده میکنه استاندارد کارکتنسه. ولی اگه مثلا افسر مهاجرتی بگه به نظر من رشته تحصیلی که تو انتخاب کردی به بک‌گراندت نمیخوره، اونجا دیگه کارکتنس مطرح نیست. اونجا جاییه که قاضی میاد میگه خیلی خب من به ریزنبلنس نگاه میکنم که ببینم آیا تصمیم این که رشته‌ای که شما انتخاب کردی به بک‌گراندت نمیخوره که مجموعش این بشه که شما یه دانشجوی واقعی نیستی و پرونده‌ت رو رد کرده، منطقیه یا نه. پس در نتیجه اونجایی که اعتبار شما مطرحه، مثلا آفیسر ممکنه فکر کنه مدارک شما تقلبی، استاندارد کارکتنس استفاده میشه و بقیه جاها استاندارد ریزنبلنس. البته اینا که مثال بود، خیلی از این پیچیده تر میتونه باشه، ولی برای اهداف این برنامه در همین حد بدونیم که کارکتنس و ریزنبلنس 2 استانداردیه که در جودیشال ریویو مورد استفاده قرار میگیره. حالا ما رفتیم در جودیشال ریویو، با این استاندارد اف ریویو هم انتخاب شد. نتیجه‌ای که ما میتونیم از جودیشال ریویو انتظار داشته باشیم چیه؟ اینه که در جودیشال ریویو معمولا اینطوریه که اون اداره دولتی، کسی که از اداره دولتی دفاع میکنه، از تصمیم اداره دولتی دفاع میکنه، اترنی جنرال کانادا هست که میشه وزیر دادگستری، که نمایندگان وزارت دادگستری که ما بهش میگیم DOJ یا Department of Justice میان از دولت دفاع میکنن. وکیل اپلیکنت هم که از اپلیکنت دفاع میکنه. اینها قبل از اینکه، یعنی بعد از اینکه قاضی اجازه میده که بله بیاین وقت من رو بگیرین، تا قبل از اینکه بره هیرینگ یا اون جلسه استماع به قول معروف، اینجا فرصت هست که اگر پرونده قوی باشه، یعنی اشتباه آفیسر فاحشه،
کاملا معلومه که قانون رو اشتباه اپلای کرده. اینجا دیگه جاییه که DOJ میاد، یعنی نمایندگان وزارت دادگستری میان میگن بهتره که اینجا ستل بکنیم، قبول میکنیم که اشتباه از افسر مهاجرتی بوده، بهتره که دیگه پیش نریم، وقت دادگاه رو نگیریم، همینجا ما ستل میکنیم. یه نتیجه رو میگن، دستور میدن به اداره مربوط دولتی که بر اساس ستلمنت رفتار بکنه. ولی اگه DOJ به این نتیجه برسه که نه، آفیسر اشتباه نکرده و براش مهم باشه که نظر قاضی رو بگیره، پرونده ادامه پیدا میکنه، میره به قاضی میرسه. حالا اگر قاضی به این نتیجه برسه بر اساس اون استندارد اف ریویو که تصمیم گیر یا اشتباه بوده یا منطقی نبوده، کاری که میکنه اینه که اون پرونده رو دوباره برمیگردونه به یک تصمیم گیر دیگه. یعنی اگر شما در جودیشال ریویو برین و در جودیشال ریویو پیروز بشین، معنیش این نیست که تصمیم برگشته، معنیش اینه که پرونده، البته که شانس بسیار بالاتری این دفعه شما دارین، چون پرونده این دفعه با اینستراکشن های قاضی داره برای یه تصمیم گیر بعدی برمیگرده و اون دوباره باید بشینه با توجه به اینستراکشن هایی که قاضی داده دوباره پرونده رو بررسی بکنه و آیا ببینه به اون نتیجه قبلی میرسه یا نمیرسه. حالا برای اینکه ما ببینیم در عمل این چه جوری تمرین میشه، من 3 تا کیس رو میخوام امروز ریویو بکنم که به شما بگم تو این پرونده ها چه اتفاقی افتاده و امیدوارم که هر چند تا قسمت یک بار در فصل کانادایی من بتونم همین کار رو بکنم و چند تا پرونده رو با هم بتونیم ریویو بکنیم. این کیس هایی که براتون انتخاب کردم، اولیش کوان و کانادا هست که این شماره که اینجا میبینین 2019 FC92 شماره‌ایه که شما میتونین در اینترنت سرچ کنین. اینا همه اطلاعات عمومیه، برای اونایی دوستانی که دوست دارن وقت بذارن و بیشتر بخونن حتما میتونن با این کد این کیس رو پیدا بکنن. این یک پرونده استارتاپیه. توی این کیس اتفاقی که میفته، خانم کوان میاد ادعا میکنه، میگه که من میخوام یه اپلیکیشن، یه پلتفرمی بسازم که این یک one stop information پلتفرم به قول خودش، که یه جاییه که میخواد دست سرمایه گذارهای چینی رو بذاره تو دست مؤسسات مالی کانادایی. میره یه لتر آف ساپورت میگیره از یک انکوباتوری، $300,000 کانادایی به اون انکوباتور پول میده. در اون اپلیکیشنش میگه که من اسنشال هستم در تحت برنامه ویزای استارتاپ، ویزای کار میگیره. 1 هفته میاد تورنتو و برمیگرده. 2 روز بعد از اینکه برمیگرده، افسر مهاجرتی براش یه نامه مینویسه به من، میگه خانم کوان به من بگو که از وقتی که لتر آف ساپورت گرفتی تا الان برای بیزنست چیکار کردی. خانم کوان چند صفحه‌ای برمیگردونه، میگه من یه سری اتفاقا افتاده، بیزنس پلنم الان عوض شده. افسر میگه من فکر نمی کنم که تو آدم جدی هستی برای این بیزنس رو میفرسته پیر ریویو، که پیر ریویو خودش یک داستانیه، حتما مراجعه کنین به قسمتی که من درش ویزای استارتاپ رو توضیح میدم. بیزنس رو میفرسته برای پیر ریویو و به خود خانم کوان میگه که برای من بیشتر توضیح بده، چون من قانع نشدم که شما برای بیزنس آمدی از ویزای استارتاپ استفاده کنی. من فکر میکنم یعنی من افسر مهاجرتی فکر میکنم که شما آمدی که یه پریویلیج مهاجرتی بگیری. پیر ریویو که اون موقع کبی این کارو میکرده، امروز نیکوه، به این نتیجه میرسه که گرفتن $300,000 برای یک اینجور سرویس هایی بسیار بسیار منطبق نیست بر اینداستری پرکتیس. یه ریپورت مینویسه برای آفیسر که این درست نیست، در $300,000 خیلی پول زیادیه، ولی به هر حال آفیسر تصمیمش رو بر اساس پیر ریویو نمیگیره. به هر حال میگه من خیلی اطلاعات دیگه ای دارم. ایشون اومده یه هفته مثل توریست برخورد کرده، در صورتی که گفته من حضورم برای بیزنس در کانادا بسیار بسیار لازمه. وکیل خانم کوان میره به قاضی میگه افسر مهاجرتی نباید به خاطر اینکه خانم کوان کار نکرده بهش گیر میداد. قاضی هم میگه نه، من قبول ندارم، تصمیم آفیسر کاملا منطقی بوده، به خاطر اینکه بر اساس این شواهد تغییر بیزنس پلان بدونی که به اداره مهاجرت بگه، استفاده از ویزای کار که میگه من حتما باید در کانادا میموندم برای پیشبرد یه اهدافی، ولی 1 هفته اومده رفته، نگاه کردن به داکیومنت ها و اوییدنسی که برای پیشرفت بیزنس خانم کوان ارائه داده. قاضی همه اینا رو کنار هم میذاره، میگه به نظر من تصمیمی که افسر اداره مهاجرتی گرفته بر اساس اوییدنسی که بوده ریزنبل بوده، منطقی بوده، پس در نتیجه جودیشیال ریویو رو قبول نمیکنه. پرونده بعدی پرونده رحمتی و کاناداست که این یه پرونده استادی پرمیت بوده. تو این پرونده خانم رحمتی کارمند یه کمپانی نفت و گازی بوده
برای استادی پرمیت اپلای میکنه، میگه که من بعد از اینکه استادی پرمیتمو گرفتم میخوام برگردم در یک پوزیشن مدیریتی در همون کمپانی که هستم کار بکنم. MBA قبول شده، MBA در University of Canada West. خودش و خانواده‌اش ویزای توریستی دارن و خودش و همسرش هم سهامدارای یه شرکت دیگه‌ای در ایران هستن. آفیسر میاد پرونده رو نگاه میکنه، میگه به نظر من MBA خیلی نمیخوره به سابقه خانم رحمتی که قبلا Environmental Engineering خونده. به نظر من خیلی منطقی نیست که ایشون از Environmental Engineering میخواد بیاد بره MBA بخونه. همچنین میگه که ایشون خانواده فامیلی تای، احتمالا خیلی از دوستانی که نامه ریفیوزال گرفتن این جمله رو زیاد میبینن که به خاطر فامیلی تایی که ایشون در کانادا داره من پروندهش رو رد میکنم و اینکه به نظر من ریزنبل نیست انتخاب MBA. اما قاضی چی میگه؟ میگه من وقتی نوتا رو دارم میخونم میبینم که هیچ رفرنسی از اینکه آفیسر میگه این خانواده‌ای که تو میگی خانم رحمتی در کانادا داره کجاست. اونا ویزا دارن ولی خانواده در کانادا نیست. اصل خانواده ایشون هم که تو ایرانه، حتی همسرش هم نمیخواد با خانم رحمتی بیاد. پس در نتیجه اینو من قبول ندارم. راجع به TRV یا داشتن ویزای توریستی هم قاضی باز دوباره تاکید میکنه، میگه افسر اصلا هیچ زمانی رو روی این نذاشته که اگر یه نفر ویزای توریستی داره و میخواد سر دولت کانادا رو کلاه بذاره و دانشجوی واقعی نباشه بیاد کانادا بمونه، خب با ویزای توریستیش میومد و ریفر میکنه به یه کیس دیگه، یه پرونده دیگه که این دوباره اونجا تصمیم گرفته شد و به خاطر همین میگه بر اساس شواهد شما میگی ایشون فامیلی تای در کانادا داره، در نوتات هیچی راجع به فامیلیش نگفتی، هیچی راجع به فامیلیش در ایران نگفتی، راجع به TRVش هیچی حرف نزدی. در نتیجه به نظر من قاضی تصمیم توی افسر reasonable نیست. چرا؟ چون اینتلیجیبل نیست، چون قابل توجیه نیست. اما جالبه که بدونین راجع به انتخاب MBA و کامپتیبلیتیش و انطباقش با سابقه حرفه‌ای خانم رحمتی قاضی مخالفتی نمیکنه با افسر، ولی چون آلردی تصمیمش رو گرفته دیگه خیلی زمان خاصی رو روی این داستان نمیذاره. میگه اون به هر حال یک چیزیه که افسر اشراف بهتری بهش داره. پس در نتیجه من مخالفت نمی کنم و در این حال نمیگه که من موافقت میکنم با اون ریزنینگ افسر. آخرین پرونده هم پرونده اوهاکی و کاناداست که این یه پرونده ویزای توریستیه. تو این پرونده آقای اوهاکی میاد میگه من برای اینکه میخوام برای برنامه استانی منیتوبا اقدام کنم یه ویزای توریستی به من بدین، میخوام بیام وکیلمو ببینم، میخوام بیام برم یه اینفورمیشن سشنی که دولت منیتوبا برگزار کرده رو شرکت کنم و یه سمینار دیگه‌ای که برای کشاورزا هست. آفیسر میاد میگه نه من قبول نمیکنم، برنامه ویزاشو کنسل میکنه. چرا؟ چون میگه شما جزئیاتی به من ندادی که چه کمپانیایی رو میخوای بری تو منیتوبا ببینی. همچنین میگه که شما کمپانی که میگی در اون کمپانی داری کار میکنی و صاحب اون کمپانی هستی هیچ وب پرزنس، یعنی هیچ حضور آنلاینی به جز یه دونه صفحه فیسبوکی نداره. در نتیجه این دوتا رو میذاره کنار هم. میگه شما هدفت از آمدن به کانادا مشروع نیست، به عبارتی میگه شما legitimate business purpose نداری. میره جلو قاضی نگاه میکنه، خیلی جاجمنت جالبیه چون احساس میکنه این عصبانیت قاضی رو میبینی. میگه که اسم کمپانی ها رو نداده ولی به شما گفته داره میاد وکیلش رو ببینه، داره میاد بره اینفورمیشن سشن منیتوبا رو شرکت کنه، به شما گفته داره میاد بره یه سمینار شرکت کنه. از طرفی یعنی چی lack of web presence؟ اگه یه کمپانی رو وب نباشه خب این چه اشکالی داره؟ مگه همه کمپانی ها حتما باید رو وب حضور داشته باشن؟ و اون ادبیاتی که قاضی اینجا استفاده میکنه ادبیات جالبیه چون عصبانیتش رو میتونیم بفهمیم. به خاطر همین بازم میگه تصمیمی که شما میگیری تصمیم منطقی نیست. جودیشال ریویو رو قبول میکنه، میفرسته برای افسر دیگه که دوباره روی این پرونده تصمیم بگیره. خب من نقطه قسمت ششم رو همینجا میذارم و از اونجایی که ما این کیس‌ها رو به صورت سیستماتیک ریویو میکنیم و خیلی هاشون در دنیای مهاجرت میتونه جذاب باشه، من اون کیس‌ها رو حتما هر چند قسمت یک بار در قالب یک اینجور برنامه‌ای میام ریویو میکنم. مطمئنم که نکات خیلی خوبی برای شما خواهد داشت که بتونین ازش استفاده کنین برای جلوگیری از ریفیوزال و همینطور برای تصمیم گیری راجع به اینکه بخواین از مکانیزم جودیشال ریویو استفاده بکنین یا نه. حتما سوالاتتون رو برای ما بفرستین. مواظب خودتون باشین. تا قسمت دیگه، خدا نگهدار.